بله، سلام شاگردای عزیز. خدا کنه روز خوب داشته باشین. امروز بر بلاگ لیسا اینی چند جمله را من براتون ترجمه میکنم و یگان گپای دیگه که گفته که کدام صفحه را بخوانین من براتون میخوایم امروز تشریح کنم. لیسا در شروع براتون میگه گمارون، گمارون، صبحتان بخیر. باز هم مقصد لیسا در این درس ای است که شما لغتایی که برای جور کردن سوال بسیار مهم است باز هم تاکیدش سر از ناموسته. برتان اینجا گفته هور مردو، چی حال داری؟ در جواب میگی یک مور برا، من خوب هست. باز گفته ویلکت ویدر är idag. Vilket väder är idag? چه قسم یک هوا است امروز؟ چه قسم هوا است امروز؟ اینجا گفته Vad gör du? چی میکنی تو؟ چی میکنی تو؟ در جوابش گفته میتونین jag jobbar eller jag sitter, jag studerar. هرچی در جوابش گفته میتونین. دیگه براتون گفتن när studerar du. چی وقت درس میخوانی تو؟ چی وقت درس میخوانی تو؟ در جوابش میتونین که وقتش بگوین. مثلا من ساعت 10 درس میخوانم، ساعت 12. یا studerar klockan 10 مثلا. و در اینجا براتون گفتن när äter du frukost. när äter du frukost. کدام وقت میخوری تو صبحانه تا؟ کدام وقت میخوری تو صبحانه تا؟ در جوابش وقتش میگین که اینی وقت من میخورم صبحانه خودم. بازم مقصد لیسا در اینجا ایسته که اینی استفاده هور، ویلکت، واد، نر اینا را یاد بگیریم که چه قسم در یک جمله استفاده میشه. اینمه تو جمله جور میکنین، صدایتان در واتساپ ثبت میکنین و به لیسا روان میکنین. و دیگه لیسا میگه که دین روز بود تیستک 14 اپریل. دیروز بود تیستک 14 اپریل و شما تکست را خواندین که درباره استودنت بود. تکست را خواندین که درباره استودنت بود. حالا امروز چی میکنین؟ او تکست چندین بار تکرار میکنین، گوش میکنین و خودتان هم میخوانین. بعد از او لغتایی که درباره این تکست است، او لغت‌ها را شما کوشش میکنین که تکرار کنین و چندین بار او لغت‌ها را نوشته کنین که در حافظه شما بانه. امروز کدام روز است؟ امروز است onsdag 15 اپریل. onsdag 15 اپریل. امروز است چهارشنبه 15 اپریل. در 15 اپریل شما چی میکنین؟ اونجا لیسا در اونمو صفحه که در بالایش نشته کرده onsdag 15 اپریل شما سوالا را میخوانین و جوابایش برش نوشته میکنین. سوالا چی است؟ när börjar de universitetet. میگه چی وقت شروع میکنن مقصدشان سویدنی است. چی وقت پانتون خود یا دانشگاه خود شروع میکنن. و دیگه برتان سوال دومش است vad äter de. و چی میخورن اونا. سوال سوم چیست؟ vad gör de. vad gör de. آنها چی میکنن. این سه سوال کم جواب میتین، عکسکایش میگیرین، برای لیسا روان میکنین.
خدا کنه روز خوب داشته باشین و من هم تانسته باشم که شما را پامانده باشم. خداحافظ، روز خوب.